چربی سوزی وقتی اتفاق میفته که توی در حقیقت بهش میگن فت برنینگ زون باشی، توی اون زونی باشی که داری چربی سوخته میشه. زون 2 دیگه. زون 2 دقیقاً. یعنی اگه ما داریم راه میریم، ما داریم قند میسوزونیم. ما که داریم خیلی با سرعت میدویم، مثلا 100 متر رو داریم تو 10 ثانیه میدویم، داریم قند میسوزونیم. اصلا ما وقت نمیکنیم که چربی بسوزونیم. ولی کجاست که ما داریم فقط چربی میسوزونیم؟ همون تو زون 2. چربی که مد نظرم هست، چربیایی که مثلا فرض کن زیر پوست ما هست نیست. من بیشتر چربی که داخل کبد هست، چربی که داخل پانکراس لوزالمعده، چربی که داخل قلبه، چربی که داخل عروقه، چربی احشایی، ویسرال فت، اون بیشتر نظرمه. خب اون چربی ها رو فقط میشه تو زون 2 سوزوندشون. واسه همین زون 2 خیلی خوبه.